رضا معمولا شعار مرگ بر دیکتاتور بود، اما در یک تیکه رو من دیدم که توی خیابان وسال که به سمت شمال حرکت میکنن و پس به توی طالقانی که برن به سمت خیابان ولیعهد، در حالی که همه مردم سعی میکردن و همه دانشجوها و جوانها سعی میکردن که بعد از هر تفرق اجباری به خاطر فشار مزدورا دوباره به سمت دانشگاه جمع بشن و حول دانشگاه یا حول پارک لاله باشن. اما متاسفانه یه گروهی بودن که همونجوری که موسوی برگشته بود و اعلام تسلیم کرده بود به رهبر خودش و گفته بود که ما کاری به شما نداریم، گویا اینا هم به ماموراشون سپرده بودن که اینهایی که فقط بعد موسوی میکنن کاری نداشته باشین، اما هر کسی که در مورد رهبر و مرگی بر اون میفرستاد جوابش باتون بود و چوب و شما و انواع ضرب و شد و گرفتن. حتی اگر ماشینهایی که توی ترافیک میموندن و نمیتونن پیاده بشن با زدنشون در حقیقت اعلام حقیقت کردن، مزدورای با شخصی به انواع و اقسام و آسیبهایی که به اینها میرسوندن، مثل خنداختن، خط رنگ پاشیدن، ضربه دادن به چراغاشون، لپاشون رو شکوندن و حتی کندن پلاکا و رخ خودشون بردن که بعدن دنبال این نفرها دنبال پلاک برن و به این ترتیب در حقیقت بتونن اینها رو تحت تعقیب قرار بدن. این کارهایی بود که انجام میدادن و چیزایی بود که من دیدم. شرمنده‌ام که وقتتون رو زیاد گرفتم، با آرزوی سلامتی و تندرستی و این روز گرامی داشتنش رو به این ترتیب به همه به خصوص به رهبری عزیزمون تبریک میگیم. انشالله که سلامت و تندرست باشید. خدا نگهدار. خسته نباشین. و این که اشاره کردین تلفن‌ها، موبایل‌ها و اینها رو رژیم می‌بنده، آره اگر دست رژیم باشه تمام خبرنگارا را از ایران میبینین اخراج میکنه یا تو خونه هاشون نگه میداره. ولی هزاران درود بر شماها.